مستقیم ولیعصر. Ready hike. این ماراتون 4 جولای سوئرد معروفترین اتفاقیه که توی این شهر میفته. شهری که فقط 2700 نفر جمعیت ثابت داره. ببین کجا رو گرفتیم واسه اقامت امشبمون، وسط جنگل. اینجا الان بخش اسلحه فروشیشو میبینیم. ای بریم هپی فورد. قراره 22 مایل دوچرخه سواری کنیم و توی این هایک احتمال خیلی زیاد هم خرس سیاه میبینیم و هم موز. دلیل اصلی که مردم آلاسکا به جمهوری خواه رای میدن، در ادامه مسیر و سفرمون توی آلاسکا رسیدیم به پرجمعیت ترین شهر آلاسکا، انکورج. توی 2 تا ویدیوی قبلی دیدین که با یک کشتی کروز شروع کردیم از ونکوور کانادا اومدیم سمت آلاسکا. شهرهایی که توی مسیر ایستادیم یکیش پایتخت کنونی آلاسکا بود، جونو، یکیش پایتخت سابقش بود، سیتکا، به اضافه 2 تا شهر خیلی خوشگل دیگه و آخرش کشتی کروز اومد ما رو در نزدیکی انکورج یه شهر دیگه به اسم سوئرد پیاده کرد و حالا رسیدیم به انکورج. این شهر با اینکه نه پایتخت کنونی آلاسکا نه پایتخت سابقش، ولی الان تبدیل شده به مهمترین شهر و پرجمعیت ترین شهرش، طوری که نصف جمعیت این ایالت 700,000 نفره توی این شهر زندگی میکنن. حالا بریم از اول، از لحظه‌ای که از کشتی پیاده شدیم توی شهر سوئرد شروع کنیم و سفر زمینیمون رو ادامه بدیم تا برسیم به انکورج و با این 2 قسمت دیگه از آلاسکا آشنا بشیم و ببینیم که چه چیزای جدیدی راجع به آلاسکا قراره توی این قسمت از سفر یاد بگیریم. من نیکا هستم. من حسین از کانال پرشین اکسپلوررز. با ما همراه باشید. بزن بریم. رسیدیم به شهر سوئرد، آخرین مقصدمون توی این کروز که دیگه از کروز پیاده شدیم و میریم که دیگه خودمون برای خودمون این شهر رو بگردیم و در نهایت میرسیم به انکورج، مهمترین شهر آلاسکا. این شهر سوئرد بهش میگن دروازه آلاسکا به خاطر اینکه بندر اصلیه که کشتی‌ها میان به مینلند آلاسکا میرسن. انکورج که مهمترین شهر کنونی آلاسکاست، پایتخت اقتصادیشه، تو همین مینلندشه. 2 ساعت با سوئرد فاصله داره. راه آبی به اونم هست، ولی اینجا رو بهش میگن اسکله ضد یخ به خاطر اینکه اینجا هیچ وقت یخ نمیزنه بندرش و خیلی راحت‌تر و مطمئن‌تر کشتی‌ها میتونن برن و بیان. به خاطر همین به اینجا میگن دروازه آلاسکا. اسم سوئرد هم طبق همون کسی گذاشته شده که اومد معامله بین آمریکا و روسیه رو جوش داد که آمریکا آلاسکا رو از روسیه خرید. سوئرد اسم همون سیاستمدار بود و اسمش رو روی این شهر هم گذاشتن. الان با این شاتلی که الان رفت با کلی بار به دوش اومدیم رسیدیم به داونتاون که بریم یه فکری برای ساکامون بکنیم و گشت و گذارمون رو شروع کنیم. امروز به مناسبت 4th of July، روز استقلال آمریکا، این خیابونو بستن، ایونت و همینجوری سر تا سرش فودتراک و سوغاتی فروشی و نمیدونم برنامه‌های مختلفه. یه دونه پرید 4th of July هم که قراره ساعت 1 ظهر شروع بشه. الان هم 9 صبح. ما هنوز داریم سعی میکنیم یه چاره‌ای برای این ساکامون پیدا کنیم، ولی این قضیه که حل بشه دیگه میایم توی دل این ماجرا. اینجا یه برنامه ماراتونه. هر سال اینجا به مناسبت 4 جولای ماراتون برگزار میشه.
امیدواریم که اینجا ساکامون رو برامون نگه داره. بالاخره تونستیم از شر ساکامون خلاص شیم و سبکبال بریم به برنامه‌های روز استقلال برسیم. اینجا هم دیجی آوردن واسه دونده ها. این حتی آتش نشانی شهر الان اومده داره توی این مراسم شرکت میکنه. این پرچمی هم که میبینین و یه جره ثقیل آتش نشانی داره میگیره بالا. اینجا جاییه که این ماراتونیا میدوئن میرن تا بالای اون کوه. اسم هایکش هم هست ماونت ماراتون، یعنی اصلا این کوه به همین ماراتونه معروفه و میدوئن میرن تا اون بالا و برمیگردن. چه جونی دارن، دمشون گرم. اینم همون تور هلیکوپتره که $50 میگیره و مردم میبره از بالا بتونن این ماراتون رو ببینن. چه عضله هایی داره. بابا کلا. اوه دوربین رو ببینین. این دوربینه برای اینه که بتونن بالای کوه و فیلم برداری کنن باهاش. این ماراتون 4 جولای سوئرد معروفترین اتفاقیه که توی این شهر میفته. شهری که فقط 2700 نفر جمعیت ثابت داره توی این روز 4 جولای به 40,000 نفر میرسه. از سر تا سر آلاسکا میان اینجا برای دیدن این برنامه و همچنین از خیلی جاهای دیگه آمریکا هم خیلی میان که توی یکی از معروفترین ایونت های 4th of جولای شرکت کنن. خیلی وایب باحالی داره و ما شانسمون دقیقاً امروز اینجاییم که بزرگترین برنامه سالو دارن جشن میگیرن. ضمناً این برنامه سانس مردونه هم داره. اینجا انقدر صفش طولانی بود اومدیم از بیرونش کافیمون رو بگیریم. اسمش هم هست ریسترکت آرت کافی هاوس اند گالری. خیلی ریویوهاش بالا بود توی گوگل، براتون میذاریم که اومدین اینجا بیاین کافیتون رو از اینجا بگیریم. همه مغازه ها یه دونه استیشن خارج از مغازه‌شون هم گذاشتن که همینجا بتونن قهوه بفروشن. دونه ای از $3.5 تا $4.5 قهوه‌اش. اینجا یه دونه کلیسای تاریخی بوده، بعدن شده کافی شاپ. توی 1917 کلیسا بوده به نام متودیست چرچ. الان اصلا هاتداگش رو ببینید، هاتداگ ریندیر داره $12.5. بقیه هاتداگای معمولیش هم حتی $12.5. هیچ فرقی نداره با اینکه گوشت آهو بخورین یا گوشت دیگه. ببین چه قلقله‌ایه اینجا. یعنی شهری که تو حالت عادی فقط 2700 نفر جمعیت داره الان داره میترکه. اندازه استادیوم فوتبال آدم اومده اینجا. الان اومدیم هاتداگ گوزن گرفتیم. این برم کلی مخلفات مختلفه که بریزیم روی ساندویچامون. اینجا نشستیم هاتداگمون رو خوردیم. چه ویویی هم داره، نگاه دور تا دورمون کوهستانه. آره بچه‌ها میگن از عرش به فرش رسیدیم. تا امروز صبح همینجوری داشتیم غذاهای کروز رو همینجوری میچپوندیم تو حلقمون. الان نشستیم اینجا هاتداگ خوردیم. ولی با هاتداگ شستی. آره هوا هم خوبه. آره هم هوا خوبه هم منظره هم خوب بود. چند تا از دونده های ماراتون هست. Hey, hi, happy 4th. Hey buddy.
Happy 4th. اینم از رژه روز استقلال آمریکایی. چای شکلات پرت کردم. این ماشینشو. ماشینای کوبایی. یکی تبلیغ شورولته نه تبلیغ پترومارینه. اون کامیونه رو ببین چه باله. نصف کامیونه نصف ماشین معمولیه. این ماشینه چیه؟ ماشینای آمریکاییه؟ آره. The brown things. چه جالب. این خونه رو میتونی رنت کنی. خونه سیار. سوناه. سونای سیاره. آره. اینجا توی کانال تلویزیونیشون داره نشون میده مسیر ماراتونو. قسمت مردا مثل اینکه بعد از زنا بود و الان تازه مسابقه مردا شروع شده و دارن توی این کوه میدوئن میرن بالا. ببین بقیه همه دارن با هم دیگه میرن، بعد یهو این یه نفر داره جلو برای خودش میتازونه. این طرف عجب بیستیه به قول آمریکایی‌ها، عجب هیولاییه. با اختلاف خیلی زیاد نفر اول الان. نفر اول رسید بالا، هیولای بازی دیوید نوریس. حالا صدای تشویقای ما رو شنید. اوه میخواد از برفا برگرده. پشمام. شیت. اوه شیت. اوه طرف برای اینکه زودتر بتونه برگرده پایین، این تیکه رو از برف اومد. واو. اوه نفر دوم حالا میخواد از برفا بره پایین. اوه داره سر میخوره. اوه داره میدوه پایین ها، یعنی این زانوهاش امیدوارم به فنا نره. چه باحال. رقابت دوم سومی بین دو نفره که یکیشون 20 سالشه یکیشون 40 سالشه. اوه 40 ساله جلو زد. واقعا دیدن این مسابقه توی این فضا خیلی جذابه. همزمان با اینکه اینا دارن تو همچین منظره قشنگی ماراتون اجرا میکنن، ما هم داریم یه همچین منظره قشنگی رو خودمون میبینیم. عجب منظره‌ای داره اینجا.
Alaska. There's a few high fives. David Norris on his way to the victory. الان میرسه اینجا. همون 40 ساله است که دوم شد. اینم نفر اول با اقتدار. های. اینجایی که الان اومدیم یکی از یخچال‌های طبیعی این ناحیه است به اسم اگزیت گلیشیر، همین یخچالی که داریم اینجا می‌بینیم. یه دونه هایک هست، یه کوهنوردی پیاده روی خیلی آسون هم هست که کلاً 45 دقیقه تا 1 ساعت طول میکشه بری و بیای. ما اومدیم بریم این هایک اگزیت گلیشیر رو انجام بدیم ولی یکم شرایط پیچیده است. این اوبره رو گرفتیم که بیایم اینجا، بعد دیدیم که نه سیگنال داریم نه هیچی، راه برگشتی نداریم. آره ترسیدیم بریم اونجا هایک رو شروع کنیم بعد برمیگردیم دیگه ماشین نداشته باشیم. خلاصه گفتیم همینجا وایسا ما از همین دور این منظره رو ببینیم و ما رو برگردون. من تا اومدم نشستم تو این تاکسیه، اون اولش که اومدیم راه بیفتیم یه زنبور پشت گردنمو زد، بعدم گم و گور شد. میگفتیم یه نکنه الان باد کنه حساسیت بزنم تپ کنم، ولی نه بدنم مثل این که به نیش زنبور خیلی حساس نیست. ولی بعد فکر کردیم زنبوره زده و مرده، بعد یهو چند دقیقه بعد الان تو راه برگشت یهو رانندمون رو زد. آره. رانندمون رو زد و افتاد رو پاش، خلاصه دیگه انداختیمش بیرون. بزرگ بود زنبور، اینقدر بود. آره یه 5 نفرمون 2 نفرمون وسط. زنبور گاوی بزرگ نبود ولی خب زنبور معمولی هم نبود دیگه، یه چیز بزرگی بود. یه دونه آبشار وسط شهر قرار داره، یه آبشار فوق‌العاده زیبا تو شهر سوورد آلاسکا. این پرچم هم بهم دادن، گفتم بزن اینجا، منم زدم دیگه. حالا نگین جوگیری و فلان و اینا، دیگه روز استقلال آمریکاست و اینم دیگه بالای گوش ما جا گرفته. میگوا رو فرار نکن، میگوا رو باید در بیارن بخوریم. آخ آخ دستم درد گرفت، چقدر سرده. این ستاره دریاییه، این که دیگه ستاره نیست که این 1000 تا شاخه داره. چه چیزای عجیبی اینجا آدم میبینه. باورم نمیشه اینا ماهی نیستن، اینا فوکن.
پشما توپل مپلی نه؟ مگه میشه؟ خیلی شبیه ماهیان، ولی نگاه کن از اینا هن فوکای ریشدار و فوکای خالخالی و فوکای خطدار و چیزای مختلف. ستاره دریایی رو ببین چه جستی گرفته. دقیقا همین جستی گرفته این ستاره. شکمش هم انداخته بیرون. چی میگی؟ گنده دهنشون هم خیلی گنده باز میشه. آره اینا خیلی خوردنی هم کینگ کراب هم. آره این پاش خیلی خوشمزه است. همش خوشمزه است نه به خوشمزه که لابستر ولی خب اینا کوسه های کله بیلی هن یعنی کم چیزی نیستن ولی خب اینجا به عنوان یه موجود خار و حقیر گذاشتتش. این هم یه ماهیه برای خودش که خیلی قیافه عجیبی داره. هم بهش میگن کیفپول پری دریایی. پری دریایی چون دسترسی به کیفپولای صنعتی نداشته اینا رو استفاده میکرده. کلا درگیر تمیز کردن خودشه، هیچ کار دیگه ای تو زندگیش نمیکنه. این یکی ولی چه پروفسوریه ها، نگاه کن چه ابروهایی داره. وای ابروهاش عالیه ها، ببین ابروهاش تا کجا رفته، انیشتینه. کله اینو ببین چند تا رنگ داره. واو چه خوشگله. چقدر سگ اینجاست، چقدر خوشگلن، کلی هاسکیه. اینا ترین شدن که بپرن به اون بغل بدن. وای چقدر باحالن اینا. خوشگلا خوشگلا. همه اینا ردیف وایسادن که ما رو بکشن. آره اومدیم داگ اسلیدینگ، یکی از فعالیت‌های خیلی مخصوص آلاسکا، خیلی اینجا معروف و محبوبه. سورتمه سگی. سورتمه‌هایی که سگای آلاسکایی ما رو قرار ببرن. با هلیکوپتر اومدیم این بالا که روی برف تجربهش کنیم. جر شد بابا، اوضاع اله.
تا حالا فقط تو کارتونا دیده بودم سوت سگی. Ready, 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 all hike! Good dog, hike! Hike up! Hobie hike, Hobie hike! Nice and easy. Good dog! Ready, all right, hike! Nice and easy. Perfect. So these are long distance dogs, and that means they will be running around 12, 14 days, 1,000 miles, which is around 16,000 kilometers. So they do around 100 kilometers every day. Wow. And in the race, that's what we do. So we just keep it around this speed, maybe a little bit faster. منو میخوره شال گردن Ready, hike! Good dogs! من الان راننده شدم. You can keep saying hike. Hike! So, yeah. Easy! Easy! Whoa! Good. It's awesome. No. Oh, we're gonna keep going. Oh, we're gonna keep going. That was just that's Oh, that was just... just practicing. All right. Ready, hike! Good dogs! Good dog! So now we need to tell them to go right, and that means G. Okay. Say G! That's good. G means right. Good. Hike. Good dogs. Hike! There you go. Nice. Good dogs. Good dog! Are you okay? I'm gonna put you up. You can. کجا رفتی؟ Perfect. Ready, right, hike. من میدونم خیلی نمیدونم سرفه سوار جورجیا هایک Good dog Go faster جورجیا زن کانال انگلیسی. Ready هایک رفتیم که رفتیم واو عجب منظره ایه نظرت راجع به اینکه $600 دادیم برای کل این تجربه هلیکوپتر و همین سوپا سواری چیه؟ عالی بود به نظر من میارزید. اولش آره ما اینجوری بودیم خیلی خوب بود ولی واقعا دوست داریم حالا که اومدیم آلاسکا این تجربه رو داشته باشیم محمد که داره ما رو میرسونه به هلیکوپتر جورجیا اسم سگ اولمونه که لیدرمونه لیدر سگاست آره پایلت من میگم یه $600 دیگه یه دور دیگه بزنیم که مزه دار نه دیگه باش قشنگه آره واقعا قشنگ بود دیگه همون یه بار کافیه دیگه Georgia, hike. کوها رو حسین خوب داری کیف میکنی ها آره خیلی باله از این جلو خیلی باله. They don't bite. Oh no. خیلی خوش دیله آخه چه حسی داری؟ خیلی کوچولوه. خیلی کیوته بیا اینجا رو ببین اینجا هم کلی هاپوه آخی خدا نگاهشون کن 4 تا هاپو اینجا خوابیدن هاپو اینجا رو ببینین یکی خیلی بیبیه خیلی کوچولوتر از همشونه همش هم میخوابه نگاه اینه بچه قندقی تو بغلمه غذا میخواد روش نشه این بچه
برگشتیم توی شهر دوباره. اینجا ببینید چه برنامه‌ایه. ساعت 8:30 شب، هوا همچنان روشنه. اینجا هم یه دونه برنامه شو زنده است. I say, oh my God, I see the way you shine. Take my hand, my dear, place them both in mine. Ooh, I see you, see you, see you every time. So I see you dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. Never seen anybody do the thing you do before, oh. See you dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. Let's pick it up, boys. They say, oh my God, I see the way you shine. I gotta make you do it all again, all again. Thank you, Stuart. You guys have been incredible. Oh my God. برای شام اومدیم رستوران کوکری. البته شام چه عرض کنم، ساعت 9 شب هوا انقدر روشنه که باید عینک آفتابی بزنیم. اومدیم ناهار به جای شام. آره. کسی که مسئول حمل و نقل هلیکوپترها بودش از این رستوران خیلی تعریف کرد. یه حدوداً نیم ساعتی هم وایسادیم تا نوبتمون بشه، اما خیلی گرونه. کلا دیشاش از حدود $30 شروع میشه تا $40 $50 حتی تا $60 هم میره. آره. کلا آلاسکا رستوران رفتن گرونه، فعالیت گرونیه. ساعت 10 شب، همه عینک آفتابی به چشم، منتظریم ماشینمون بیاد بریم سمت هتلمون. آفتابیه ها شهر. آره. رسی چه موقع حلال زاده بود. ببین کجا رو گرفتیم واسه اقامت امشبمون. وسط جنگل اومدیم یه دونه کلبه چوبی گرفتیم. میگه اگه خواستین بیاین بیرون خرس دیدین برگردین تو اتاق صبر کنین تا خرسا برن. یا موس دیدین برگردین تو اتاق. اوکی. صبر کنین تا برن. خیلی جدی و خیلی نرمال که خیلی راحت اینجا همه چه هستن. This is the second shower. It's actually occupied right now. But this is, if the first shower is busy and you don't want to wait, there's a shower here. اینم دستشویی در واقع تهیاتشه، بهشم میگن اوت هاوس. آشپزخونه هم داره اینجا. اینجا رو ببین. اینجا رو میتونیم سرمون کنیم. You're welcome to shower after. الان اینجا ساعت 12 شبه و من تا همین الان کنار آتیش داشتم با یه سری از این کسایی که به طور داوطلبانه دارن از طریق ورکاوی اومدن دارن کار میکنن داشتم با اونا گپ میزدم و راجع به تجربه های سفر همدیگه یاد میگرفتیم. تا همین الان کنار آتیش بودیم 12 شب و این الان هوای این موقع است. دیگه از این هم قرار نیست خیلی تاریک تر بشه. خیلی واقعا لذت میبرم از این هوا و از این روشنایی و از این که کلا انگار وقتت نامحدوده. یعنی من خودم این حس بهم دست میده وقتی که شب نمیشه احساس میکنم که هیچ وقت دیر نیست. وقتی میری یه جایی سفر میکنی ساعت 5 از تاریک میشه، مخصوصا تو زمستون، حالا یه سری جاها میریم که زود تاریک میشه، آدم احساس میکنه که ای وای من الان صبح نباید دیر پاشم، باید بدوم برسم به برنامه ها، دیر شد وای الان 5 میشه الان تاریک میشه. ولی اینجور جاها توی تابستون وقتی که تاریک نمیشه آدم احساس میکنه که زمانش نامحدوده. بچه هم همه رفتن خوابیدن ولی من دوست داشتم بمونم 12 شب و اینجا ببینم بعد برم بخوابم.
حالا امروز اومدیم با یه دونه تور بریم توی پارک ملی کنای فیورد و این فیوردها به معنی آب دره‌ن. توی این آب دره قراره هم یخچال طبیعی ببینیم از نزدیک، هم کلی حیات وحش ببینیم. همین که اینجا دیگه یکی از معروفترین نشنال پارک‌های آلاسکا هست و یکی از دلایل اصلیه که ملت میان به شهر سوورد. حالا دیروز که 4th of July بود، جشن اینا هم بود، ولی تو حالت عادی بیشتر از همه برای این پارک ملی میان که امروز میخوایم بریم تجربهش کنیم. اینو میبینین، این بخشی از دهن نهنگه، رو سقف دهنش 400 تا از اینا هست. خیلی هم حس و حال گیاه داره، انگار یه برگ آگاوه چیزی گرفتی دستت، ولی در واقع بخشی از حیوونه. وقتی که نهنگ میخواد آبزیا رو بخوره، اینا به عنوان فیلتر عمل میکنه که فقط ماهیای کوچیک ازش رد بشن و بتونه قورتشون بده. الان مشغول درست کردن یه فوک جدیدن اینا، یه شیر دریایی جدید. ماشاءالله چه کمری داره، هنوز مشغوله. بچه میبینین؟ خیلی واضح و زیریه بیچاره له شد، چه وزنی افتاده روش. بالاخره وایساد، سرعتشو کم کرد. یعنی ته فداکاری بود. اومدیم توی سرما با باد سرد شدید جلوی قایق همینجوری وایسادیم که جامونو بتونیم داشته باشیم. وقتی رسیدیم به این یخچال طبیعی بتونیم توی بهترین موقعیت و زاویه قرار داشته باشیم. فقط الان دیگه دستام داره خشک میشه میفته. خدایش خیلی جون داره، تو این آب یخ داره شنا میکنه. کل این سفر منتظر بودیم یه یخچال طبیعی رو درست به این وضوح ببینیم و بالاخره به هدفمون رسیدیم. یه ریزش هم ببینیم دیگه عالی میشه. دلیل اینکه یخچال‌های قطبی به شکل آبی فیروزه‌ای خوشرنگ دیده میشن اینه که طی قرن‌ها شکل گرفتن و از یخ عادی خیلی خالص‌ترن. فشاری که طی قرن‌ها بهشون اومده حباب‌های هوایی رو کامل خارج کرده و طیف نوری که بهش جذب میشه یا تشعشع پیدا میکنه خیلی فرق داره با یخ عادی. دلیل اینکه وقتی با آب برخورد میکنه انقدر صدای مهیبی میده هم همین تراکمشه. انرژی و فشار زیادی توش جمع شده و وقتی میشکنه این انرژی با صدای شبیه انفجار آزاد میشه.
چه صدایی میده، یه ذره یخ میفته تو و از ارتفاع کم این همه صدا میده. ماشین کراییمون رو تحویل بگیریم و 2 ساعت رانندگی کنیم تا برسیم به انکورج، آخرین مقصدمون و پرجمعیت ترین شهر آلاسکا. این پرنده ها که معروفن به پنگوئن آلاسکایی یکی از نمادهای آلاسکا هستن. در واقع اسمشون پافینه و ربطی به پنگوئن ندارن، ولی قیافشون و نحوه شنا کردنشون شبیه پنگوئنای کوچولوه. داریم مسیرمون رو دیگه با این ماشین اجاره‌ای گرفتیم، داریم میریم سمت انکورج، شهر بعدیمون، شهر آخرمون توی آلاسکا. 2 ساعت هم بیشتر راه نداریم. اول ما میسیم ساکامون رو تحویل میگیریم و که میریم به سمت انکورج. رسیدیم به شهر انکورج و اولین جایی که اومدیم توی این شهر ببینیم جایی نیست جز گوشت فروشی. اومدیم یه گوشت فروشی که انواع و اقسام حیوانات شکاری رو توش داره و توی آلاسکا خب گوشت شکاری خیلی چیز رایج و محبوبیه، واسه همین اول از همه اومدیم ببینیم این گوشت فروشی چیا داره. اینجا انواع گوشت داره، پوست هم داره. خود روباهه. آره پوست روباه دیگه. پوستشه، خودش که دیگه نیست. خودش بودیه. ببین سوسیس آهوه، ساسج آهوه. اینجا گوشت آهو داره، این طرف واپیتی دنده گوزنه، دنده الک شورت ریبشو داره. عرضم به خدمتتون این طرف که بوقلمون که حالا خیلی چیز عادیه، اردک داره، اینجا بوفالو داره. اینجا هم قسمت‌های مختلف سمن رو برداشته بسته بندی کرده. این اصلا معلوم نیست کجای سالمون است ولی داره اینجوری بسته بندی می‌پوشه. این برم استریپسشه. اینجا هم یه سری ساسیجای سایبیریان داره، از آهو درست شده. کلی شکارهای مختلف، نمیدونم کیا اینا رو شکار کردن ولی عکس همه رو زده رو دیوار. برسیم به هایکینگ اولمون توی مسیر. حالا اومدیم معروفترین هایک یا طبیعت نوردی آلاسکا، یعنی معروفترین که چه بگم، موست ویزیتد نوشته بود. اومدیم اینجا ببینیم اسمش هست فلت تاپ پیک و اینجا 2 تا از دوستامون هم که اتفاقی آلاسکا بودن همزمان با ما الان با هم ملاقات کردیم و
داریم هایکو با هم دیگه میریم. سردم هست اینجا هوا. اومدیم تو ارتفاع حدوداً 1000 متر بالای سطح آبیم. الان یکم باد و اینا بیشتر شد. حسابی همه شال و کلا کردیم. اومدیم مرکز شهر انکورج یه رستوران به اسم گلیشیر بروئری که خیلی معروفه، خیلی هم حس و حال آلاسکایی باحالی داره، ولی متاسفانه اومدیم دیدیم جا نداره. 1.5 ساعت الان ویتینگ تایم داره و ما فرصت نداریم که صبر کنیم براش، مجبوریم بریم یه جا دیگه. وایب باحالی داره رستورانش. خوشبختانه آخرش موفق شدیم همینجا میز گیر بیاریم بشینیم و 1.5 ساعت هم لازم نشد وایسیم. الان هم یه دونه آبجوی گولاخ گرفتیم که همه با هم دیگه شیر کنیم. بریم یکم آشپزخونه اینجا هم بهتون نشون بدم، خیلی باحاله. خیلی غذای اینجا هیجان انگیزه ولی خیلی هم گرونه. الان هر بعد غذاییش حداقل $40 هست. تیپ و تکس هم میاد روش. ولی اینجا ریویوهاش خیلی بالا بود. 4.4 ستاره با 2700 تا ریویو. جزو رستوران خیلی معروف داونتاون انکورج. این طرفش هم که بارشه. زمین آلاسکاه ها. چه مفصله. ببین اینجا حتی هوملس هم داره. من نمیدونم چجوری تو این هوا بنده خدا میتونن زندگی بکنن. خیلی جالبه نه؟ عجیب نیست که اینقدر هوملس داره؟ ما الان 3 تا هوملس توی انکورج دیدیم تو این شهر. آره البته خب قضیه اینه که اینجا برای همه این هوملس ها به اندازه کافی شلتر هست. ظرفیت خونه هایی که برای بی خانومانا دارن کلی ظرفیت خالی داره، ولی بازم اینا ترجیح میدن توی خیابون بخوابن. الان ساعت 10 شبه. هوا رو ببینید چقدر جالب روشنه، اصلا تاریک هم نمیشه تا 12:01 نصف شب هم همینجوری میمونه. حالا ما تا ساعت 12 بیدار میمونیم تا به شما نشون بدیم. رسیدیم به ایربی‌ان‌بی که توی شهر انکورج گرفتیم. این از ایربی‌ان‌بیمون و اینم از ماشین رنتالمون که تازه الان یادمون افتاد بهتون نشونش بدیم. متاسفانه ماشین رنتال توی آلاسکا خیلی گرونه، به خصوص اگه بخوای از یه شهری بگیری به یه شهر دیگه تحویل بدی و ما چون هیچ چاره دیگه‌ای برامون نمونده بود مجبور شدیم همین ماشین رو برای 2 روز بگیریم $800 که خب حالا چون 4 نفریم یکم تقسیم میشه، ولی برای اینکه بتونیم از سوورد برسیم اینجا و از زمانمون هم خوب استفاده کنیم یه همچین هزینه‌ای مجبور شدیم بکنیم. سفر آلاسکا سفر گرونیه ولی واقعا زیباست. یعنی مثلا مثل نروژ و سوئیس که جفتشون فوق‌العاده زیبان و خیلی هم گرونن، این هم دیگه همون مدلیه. اینجا چقدر شد ایربی‌ان‌بیش؟ ایربی‌ان‌بیش $270 شد فکر کنم یه شب، ولی خب 6 نفره است، ما 4 نفریم. آره قیمت ایربی‌ان‌بیش باز به نسبت هتل و اینا بهتر بود. بریم حالا تور داخل این ایربی‌ان‌بی. این یه اتاق، اینم یه اتاق. یه دونه صوفا بدم تو حالش داره، اگه 2 نفر دیگه داشتیم.
ساعت 11 شب، هنوز هوا روشن و حتی شاید بشه گفت آفتابی و با بچه ها جمع شدیم توی حیاط ایربی‌ان‌بیمون که ببینیم هوا بالاخره تاریک میشه یا نه. ببین چی داریم. یعنی دیگه تموم شد. اینو تا باز کردیم تموم شد. یعنی به 5 دقیقه نرسیدی و رفت تا البته خشکه دیگه. از کالیفرنیا اومده. مشکلش اینه که آدم نمیفهمه که ساعت 11 شبه و باید ساکت باشه چون بقیه خوابن. فکر می‌کنی هنوز وسط روزه میتونی با هر صدایی حرف بزنی. امشب هم باز دوباره 12 شب رو دیدیم و اینم 12 شب ما. هوا همچنان روشنه، گرگو میشه دیگه. خیلی 11 خیلی روشن بود، الان دیگه کم گرگو میشه ولی همچنان روشنه. خیلی لذت بخشه که روز تموم نمیشه. مهمون داریم اومده پیشمون. بیچاره. آره گربه یه چیزه، گارفیلده. توپل موپل نارنجی. آره نارنجی. دومو ببین. مستقیم ولیعصر. بفرمایید بالا. ولیعصر ریدی؟ بله بفرمایید. فقط 2 کورس حساب میکنیم ها. یعنی چه 2 کورس؟ بله 2 کورس دیگه، تا خطیه دیگه کورسیه. من خارجی خیلی فرسی کم. No forcing. برنامه اول و حتی اصلی امروزمون اینه که بریم یه قسمت‌های زیبایی از شهر انکورج رو با دوچرخه ببینیم. قراره 22 مایل دوچرخه سواری کنیم و توی این هایک احتمال خیلی زیاد هم خرس سیاه می‌بینیم و هم موس. و هم چشم اندازه خوبی داریم به خود شهر انکورج که ببینیم شهر چه شکلیه. هممون دوچرخه الکتریکی گرفتیم چون که مسیرش زیاده و سربالایی سرپایینی زیاد داره. برای 3 ساعت شد نفری $45 برای دوچرخه الکتریکی. اینجا الان آغاز این مسیر زیبای دوچرخه سواریشه. چطوره الان؟ نظرت راجع به ای-بایک چیه اولین بار تجربه؟ پیشنهاد میدی به بقیه؟ بله بهتر از دوچرخه عادیه. اگه دوچرخه عادی میگرفتیم قطعا این مسیر 3 ساعته‌ای که با ای-بایک داریم میریم و بعد تو 6-7 ساعت میرفتیم. کل روزمون رو میگیره. فقط یه چیزی که اذیت میکنه هواشه. با اینکه ما الان طرفای ظهر اومدیم، هوا هم روشنه، کلا هوا خوبه، چون خیلی با سرعت میریم سرد با میشه. بعد حسابی گرم میپوشیدیم. من خیلی خوشحالم که این کاپشنمو برداشتم چون حس میکردم هوا که خوبه، ولی این ای-بایک ها چون سرعت هم دارن قشنگ یخ میزنیم روش. در کل میارزه دیگه. خوشم اومد از تجربهش اینجا. این سری دوممونه که ای-بایک گرفتیم. سری پیش توی واشنگتن دی سی گرفتیم، تجربهش خیلی خوب بود. یکم سخت بود توی واشنگتن دی سی به خاطر اینکه تعداد آدما و جمعیت زیاد بود. با این ای-بایکی که داشتیم خیلی یهو سری میرفت لای جمعیت، میترسیدم یه وقت تصادف کنم با آدما با پیاده رو. ولی این یکی ای-بایکش یکم معمولی تره، کم سرعت تره نسبت به اونا. اون مدلش هم داشت، خودش هم گفتش که اون مدل ای-بایک رو من به شماها که تازه بیگینر هستین و تازه واردین پیشنهاد نمی‌کنم چون خیلی یهو سری میره. و دقیقاً هموناری رو داشت میگفت که ما تو واشنگتن دی سی اجاره کرده بودیم. ویدیوی واشنگتن دی سی رو اگه تونستین ببینید که متوجه بشین که چه نوع ای-بایکی منظورمه. وسط پیست دوچرخه سواریمون یه دونه فود تراک پیدا کردیم که سوسیس ریندیر میده که اینجا خیلی معروفه تو آلاسکا. نگاه تو سانیتایزرش کلی سوسیس پلاستیکی ریخته که برازنده تر باشه واسه این بیزینسی که داره.
بایکش آروم تر میره نسبت به اونی که تو واشنگتن دی سی بودی؟ اون خیلی تند و تیزتر بود، شبیه اون قرمز گنده ها بود که نذاشت. آره ندار خیلی تند میره. تو دی سی از اونا بود. به نظرم اینجا میتونستیم اون دوچرخه رو سوار بشیم چون که اصلا جمعیتی وجود نداره و خونم خیلی هم سری میره، ولی همین هم خوبه، تجربه خوبی شد. اینجا یادبود زلزله 1964 شه که به زودی یکم بیشتر راجبش صحبت میکنم، ولی زلزله بود که شهر انکورج رو حسابی فرو پاشید و خیلیشو مجبور شدن از اول بسازن. این سفرمون 2 تا دوچرخه سواری داشتش توی 2 هفته. از ونکوور دوچرخه سواریمون رو شروع کردیم و روز آخر سفرمون برای خاتمه با دوچرخه سواری داریم تمام میکنیم. هم شروعمون با دوچرخه سواری بود، هم پایانمون. اینجا یه توقف معروف تو مسیر دوچرخه سواریش که دقیقاً کنار باندای فرودگاهه و مردم میان اینجا وای میسن کنار آب که پرواز کردن و فرود اومدن هواپیماها رو از فاصله نزدیک بتونن ببینن. واسه همین هم اینجا خواستم این نکته جالب و راجع به موقعیت شهر انکورج بهتون بدم. همه ما فکر میکنیم که آلاسکا چقدر جای دور افتاده و پرتیه، چقدر به همه جا دوره، در صورتی که واقعیت کاملا ضد این تصوره. شهر انکورج از لحاظ متوسط نزدیکی به خشکی‌های کره زمین یکی از بالاترین رتبه‌های دنیا رو داره. به خاطر همین بعد از شهرهای مثل هنگ کنگ و شانگهای و یه جای دیگه انکورج رتبه 4م رو داره توی ترافیک هوایی، به خاطر اینکه خیلی از هواپیماهای باربر میان اینجا برای سوختگیری و ادامه مسیر. خیلی جالبه که انکورج این موقعیت جغرافیایی رو روی زمین گرد داره که به خیلی از جاهای دنیا دسترسی داره. شما وقتی که گرد بودن زمین رو در نظر بگیری، اینو در نظر بگیر که اقیانوس‌ها رو باید حذف کنی از این معادله، به خاطر اینکه اگه بخوای به کل نقاط زمین در نظر بگیری، همه نقاط زمین با هم مساوی میشن از لحاظ متوسط فاصله با جای دیگه. ولی وقتی که فقط خشکی‌ها رو در نظر میگیری، هنگ کنگ، شانگهای، انکورج و یه جای دیگه جزء برترینا هن. دیدیم بالاخره. وایسی من. وای چه خرسیه. آخه چه خوشگله. بچه هست. آره مامانش ممکنه حمله کنه بهمون. واو. ببینین چه خرسی داریم میبینی. بچه خرس. موس هم دیدیم توی این تریل. این تریل خوبی بود. اون بچه خرسه رو که دیگه گفتیم الان مامانش ممکنه بیاد حمله کنه بهمون، ولش کردیم تو نمیدونستیم الان مامانش کجاست. ولی ببین چی پیدا کردیم، یه موس گنده. برای ناهار اومدیم اینجا رستوران 49 استیت که بیشترین تعداد ریویو رو داره تو شهر انکورج. 10,000 و خورده ریویو با نمره 4 و 7 هم. بریم ببینیم این رستوران چرا انقدر پرطرف داره. همونطور که تو ویدیوی قبلی گفتم، آلاسکا 49مین ایالت آمریکا بود، آخریش هم که هاوایی بود، به خاطر همین اسم این رستوران هست ایالت 49. اومدیم جا بگیریم توی روفتاپش، گفت 1 ساعت انتظار داره، واسه همین بعد بیایم اینجا پیدا کنیم. اوپن سیتینگش رو باید بشینیم. چه جالب، نگاه کن آتیش داره روی اون میزه.
غذاهامون هم رسید. من این دفعه حسابی هوس تونا پوکی کرده بودم با وجود اینکه غذای در واقع ژاپنی و هاواییانه. منم که حلیبات گرفتم. حلیبات ماهی معروف آلاسکا و بچه هم باز مشابهش حلیباتو. جفتتون حلیبات گرفتی؟ نامبر وانش بود، معروف ترینش. نوش جون بچه. وقت خدافزی با محمد و الناز رسید. پروازشون ساعت 4 خورده‌ای و مال ما آخر شبه. دوست ندارم برم دنبال کار. خدافز بچه‌ها. پرواز خوبی داشته باشین. شاکرین. خدافز. سفرتون به سلامت. دمتونم گرم. خیلی خوش گذشت. هم سفر رو. ان شاءالله تا سفرهای بعدی. آره. فعلا خدافز. بچه‌ها رو گذاشتیم فرودگاه. خودمون اومدیم یک شنبه بازار شهر انکورج که یکم هم حالت شهربازی داره. اینجا یکی از تفریحاتیه که برای آخر هفته‌های اهالی معدود انکورج فراهم کردن. این سنگای آلاسکا رو داره میفروشه، سنگایی که اینجا پیدا کردن. هر کدوم $10 داره میفروشه. خوشگله. سنگه که آره. آب طلا روشه. اینجا هم قسمت گولد پنینگه که نفری $20 میایین اینجا بهتون یه تشت میدن، اینو میکنین داخل آب، یه سری شنه، این شنه رو که در میاری از وسطش میتونین خورده های طلا پیدا بکنین و بعد دیگه براتون میتونه باش گردنبند درست کنه. تو شنش اینجوری، این شنش توش خورده ریزه های طلا داره. اگه خوب بگردی توش پیدا میکنی. یه سری جاهای آلاسکا میشه تو این شناش طلا پیدا کرد. اینجا نوشته که هر کیسه‌اش حداقل 0.5 گرم طلا داره، یعنی گارانتی شده است. این آقا خودش از شمال کالیفرنیا موو کرده اینجا و صاحب اینجاست. پس بهمون نشون بده. So basically the idea of the gold pan, so gold is 19 times heavier than iron, so it's really heavy. And what we want to do is basically agitate and get all the heavy gold to sink to the bottom of the pan. And then I'm going to take it, I'm going to rinse away the light material. And all the light stuff comes off, and the gold is really heavy, will stay in the bottom. Oh, I see. It takes a little bit of time. You don't want to go too fast because you don't want to lose the gold. I'm pretty fast at it because I've been doing this since I was 5. Wow. So you did it even in California? Even in California, yes sir. Once we get it down to about here, what I'm going to do is I'm going to tap the pan. And put it like that and start swirling it. And the gold should start showing up. It'll be under the rocks and stuff up in here. There's your gold. Yeah. Oh. Nice. Wow. And that's pure gold right out of the ground up here from Caribou Creek, Alaska. Wow, amazing. Kind of cool, huh? Yeah, very cool. Well, thanks for sharing it with us. این هم نتیجه نهایی بعد از یه عالمه پردازش شدن بیشتر. اینا دیگه پردازش نشده است. تیکه های گنده‌ای که پیدا کرد. واو، این یکی چه گنده است. خیلی خوب پیدا کرده. Just under an ounce of pure gold. Oh my god. چقدر سنگینه، چقدر داغه. We sell that for about 5,000. 5,000? واو. $5,000. انگشتره رو ببین، این دقیقاً همش از همین خورده سنگایی که الان پیدا کردیم، از این طلاهای خالصی که زیر شنا قایم شده بود ساخته شده. فقط خورده‌هاشو چسبونده و هم شده انگشتر. همونطور که تو ویدیوهای قبل هم راجعش صحبت کرده بودیم، طلا کلاً بخش خیلی مهمی از تاریخ شکل‌گیری آلاسکا به فرم امروزی که هست. خیلی از فعالیت‌هاش و مغازه‌هاش و اینا هم به طلا ربط داره و یه فعالیت طلایابی که دوستامون از طریق اکسکرژن کروز رفته بودن و تو ویدیوهای قبل بهتون نشون دادیم. حالا این دفعه اینجا خودمون توی این شهر بازی یا این یک شنبه بازار یه نمونه دیگه شو از نزدیک دیدیم. این چقدر خفنه. گرگه. کلاه گرگیه، نگاه کن. کله درسته گرگو برداشته گذاشته رو کلاه. نگاه کن، این همون خرساست که الان داشتیم میدیدیم، اما بیچاره رو الان آوردن اینجا. بزرگتره. آره فکر کنم بزرگتره.
این شهر انکورج همونطور که قبلا گفتم مهمترین و پرجمعیت ترین شهر آلاسکاست امروز، ولی این شهر تازه سال 1915 تأسیس شده. یعنی تازه بعد از اینکه نفت توی این ناحیه کشف شد، کلی کمپانی نفت اومدن اینجا، حضور ارتش اینجا زیاد شد و جمعیت زیادی اومد توی این ناحیه این شهر رو ساختن و تبدیل شد به پرجمعیت ترین شهر آلاسکا. در صورتی که قبل از اون فقط بومی‌ها توی این ناحیه زندگی می‌کردن و استعمارگران حالا روسی و آمریکایی که اومدن اینجا خیلی به این ناحیه توجه نکرده بودن تا وقتی که نفت کشف شد. الان به جایی رسیده که نصف جمعیت 700,000 نفره آلاسکا توی این شهر انکورج زندگی می‌کنن و این شهر 4 بار جایزه آل آمریکا سیتی رو برده و خیلی مردمش به این موضوع افتخار می‌کنن. این آل آمریکا سیتی یه جایزه‌ایه که هر سال تعلق می‌گیره به یکی از شهرهای آمریکا که بزرگداشت کنه حس امن و دوستی و حس روحیه همشهری و همکاری با هم برای پیشرفت توی شهر. و دلیلش هم اینه که یه زلزله سال 1964 اومده که بخشای عمده‌ای از این شهر رو خراب کرده و بعدش مردم دوباره با یه روحیه مثبت با همکاری همدیگه این شهر رو بازسازی کردن و از سر همین چندین بار این جایزه رو برده و الان بین تمام شهرهای آمریکا بیشترین تعداد دفعه‌هایی که این جایزه برده شده توسط شهر انکورج بوده که 4 بار برده و بعد از اون یه سری شهرها هستن که 3 بار بردن و رکورد دومو دارن. البته این رکورد ممکنه تو سال‌های آینده شکسته بشه. همونطور که حتما حد زدین اینجا زمستونای خیلی سخت و پربرفی داره. منتها برخلاف تصور خیلی‌ها من جمله خود من، زمستونش از خیلی از جاهای دیگه آمریکا بهتره. با وجود اینکه دماش خیلی میاد پایین، برف خیلی زیادی میاد و به خاطر اینکه برخلاف شهرهایی مثل تورنتو، بوستون، شیکاگو، مینیاپولیس اونجوری باد شدید نمیاد، خیلی هوای قابل پیش بینی تری داره. وقتی که برف میاد همون به حالت پف کرده و پشمی میمونه برفش. مثل تورنتو نیست که برفش آب بشه بعد دوباره یخ بزنه، بعد به قول خودشون سلاشی تور بشه و قهوه‌ای بشه، کثیف بشه، تصادفا زیاد بشه. اون مدلی نیست. یه برف قابل پیش بینی میاد، همینجوری پفی میمونه، باد خیلی شدید نمیاد و به خاطر همین خیلی‌ها رو ما تو این مدت دیدیم که از شهرهای خوش آب و هوای آمریکا حتی اومدن اینجا برای فرصت‌های کاری و بعدش دیدن که آب و هواش به اندازه‌ای که فکر می‌کردن آزاردهنده نبوده و موندن. و یه چیز جالب دیگه درباره طول روزاشه. خب همونطور که دیدیم الان اینجا عملاً شب نمیشه توی تابستون. یعنی ما ساعت 1 شبم بیدار بودیم دیشب، هنوز هوا یه ذره روشن بود. خب آدم فکر میکنه اگه اینجوری باشه پس تابستون کلا دیگه اصلا خورشید نباید کامل در بیاد دیگه، ولی واقعا اینجوری نیست. توی تابستون 5 ساعت و نیم روشنایی کامل دارن. ما که خیلی کم خوردیم، رفتم یه فانل کیک هم گرفتم، البته بستنی نداشت، به جاش فرنگی برامون ریخت. به به. آره دیگه گفتیم دیگه آخرین روزمونه توی آلاسکا، یه بار دیگه ناپریزی کنیم و بعدش دیگه برگردیم خونه، برگردیم به لایف استایل سالم. رژیم سخت. آره. یعنی در واقع اینجا حتی توی اوج تاریکی روزا توی زمستون که میشه شب یلدا، همچنان 5 ساعت و نیم روشنایی داره. از ساعت 10:15 صبح تا 3:45 دقیقه بعد از ظهر روشنایی داره، به خاطر اینکه خورشید حتی وقتی که از افق هم میره پایین همچنان یه مقدار روشناییش میمونه. به خاطر همین تقارن وجود نداره بین تابستون و زمستون. یعنی نمیتونی بگی که چون که توی تابستون کلا هوا تاریک نمیشه و فقط 2 ساعت شبه که اونم کامل تاریک نیست، توی زمستون قراره برعکسش باشه و کلا قراره که کل روز شب باشه به جز 2 ساعت روشنایی خیلی کم. اینجوری نیست. خورشید اینجوری کار نمیکنه. خورشید حتی با زاویه خیلی کمی میتونه روشنایی خوبی درست کنه. به خاطر همین 5 ساعت و نیم روز دارن و حتی برای کسی که اینجا زندگی میکنه شاید اونقدی متفاوت نباشه با شهرهایی مثل نیویورک، واشنگتن دی سی، بوستون، نمیدونم تورنتو که مثلا ساعت 4 خورده تاریک میشه، اینجا 3:45 تاریک میشه. به خاطر همین حتی از اون لحاظم کمتر بهشون فشار میاد از اون چیزی که تو ذهنمون بوده همیشه. منتها خب بازم آمار افسردگی توی ماهای زمستون بالاست، به خاطر اینکه 5 ساعت و نیم بازم هرچی باشه کافی نیست و 20% مردم آلاسکا میگن که توی زمستون دچار حداقل یه افسردگی خفیفی میشن و باید از راههای مختلف اینو بهش رسیدگی کنن که حاد نشه. ولی دیگه این شرایطی که وجود داره، با این حال من خیلی دیدم افرادی که اینجا دارن زندگی میکنن از جاهایی که ما فکر میکنیم خیلی خوش آب و هواتر هستن اومدن، ولی اونقدی هم شکایتی ندارن از آب و هوا اینجا و این خیلی برام جالب و عجیب بود، چون همیشه فکر میکردم که آلاسکا دیگه اوج بدی هواست و زمستونای سخته، ولی واقعا شهرهای مثل اتاوا که من خودم 3 سال توی زندگی کردم، هالیفکس 4 سال زندگی کردم، اونا از اینجا خیلی زمستونای سخت‌تری دارن. شکار یه بخش مهمی از زندگی مردم آلاسکاست و الان اومدیم یکی از فروشگاه‌های زنجیره‌ای خیلی معروف در آمریکا به اسم باس پرو شاپس که تجهیزات شکار
میفروشه. با هم بریم این بخش از فرهنگ آلاسکا رو ببینیم و آشنا بشیم. ارزن یکی از شعبه‌های برند همین فروشگاه رو من قبلا توی تورنتو هم رفته بودم، تو کانادا هم هستش. عجب فروشگاه خوشگلیه، چه تزییناتی داره. می‌بینیم که اینجا علاوه بر لوازم شکار، لوازم کمپینگ و لباس و خیلی چیزای دیگه هم داره، ولی بزرگترین بخش مغازه اون قسمتیه که نوشته هانتینگ و مخصوص چیزای شکاره. و نکته خیلی مهمی که راجع به شکار توی آلاسکا هست اینه که اینجا عملاً بومیاش اجازه دارن هر چیزی رو شکار کنن. غیر بومیایی که به اینجا بعداً مهاجرت کردن محدودتره، مثلا یه سری حیونا رو نمیتونن شکار کنن، یه سری حیونا رو میتونن، ولی برای بومیا هیچ گونه محدودیتی وجود نداره. میگن که اینجا از قبل زمین ما بوده، بعدن اومدن استعمارش کردن و به خاطر همین بهشون حق میدن که هر طوری که قبلا زندگی میکردن همچنان ادامه بدن. میتونن خرس شکار کنن، نهنگ شکار کنن، هر چی دلشون میخواد میتونن شکار کنن، ولی برای بقیه محدودتره، هرچند که برای بقیه هم اسلحه آزاده و اکثر گوشتای شکاری و اونا هم میتونن شکار کنن و استفاده کنن. اینجا الان بخش اسلحه فروشیشو میبینیم، انواع و اقسام اسلحه ها رو گذاشته. میتونی همینجوری به همین راحتی یا یه اسلحه بخری با خودت ببری. این هم قیمت های مختلفی که برای این اسلحه ها هست. میگن که توی ایالت آلاسکا تمام بزرگسالا صاحب اسلحه هستن و یکی از تنها جاهاییه که اجازه داری اسلحه رو به طور شفاف با خودت حمل کنی. حتی اگه بقیه ببینن که تو همراه باهات اسلحه هست مشکل قانونی نداره، در صورتی که تو خیلی ایالت‌های دیگه حتی اگه اسلحه آزاد باشه حملش به صورت علنی مجاز نیست، ولی اینجا کلا هیچ محدودیتی برای اسلحه وجود نداره. ببین گلوله‌های تفنگ و همینجوری مثل آدامس خرسی گذاشتن تو این طبقه ها میفروشن، همینجوری میتونی برداری تیر بخری و با خودت ببری خونه. حالا که درباره این قضیه اسلحه ها صحبت کردیم، جا داره که همینجا یه توضیح مختصرم بدم راجع به دیدگاه سیاسی غالب ایالت آلاسکا. چیزی که همیشه برای من جالب بود این بود که همیشه می‌بینیم که ایالت آلاسکا به جمهوری‌خواها رأی میدن، اکثر مردمش، و طوریه که توی این ایالت جمهوری‌خواها بدون اینکه بخوان تبلیغی کنن، کمپینی برگزار کنن، زحمتی بکشن، همیشه خیالشون راحته که رأی ایالت آلاسکا رو دارن. و این همیشه برای من جای تعجب بود، به خاطر اینکه به نظر من آلاسکا و هاوایی از لحاظ تاریخی نزدیکی خیلی بیشتری با هم دیگه دارن. جفتشون بومیایی داشتن که یه سری آداب و رسوم خودشونو داشتن و بعداً تحت استعمار قرار گرفتن. خیلی اخیرتر از جاهای دیگه آمریکا بوده این استعمار و ایالت 49 و 50 آمریکا هستن. خیلی شباهت‌های دیگه‌ای بینشون احساس کردیم با اون که از نظر آب و هوایی خیلی با هم دیگه متفاوتن. ولی توی هاوایی می‌بینیم که همیشه دموکرات‌ها با اختلاف خیلی زیاد رأی هاوایی رو میبرن و توی آلاسکا برعکس. و من تازه توی این سفر بعد از صحبت کردن با یه سری ساکنین اینجا و همچنین بحث کردن با دوستای خودمون تازه فهمیدم که دلیل اصلی که مردم آلاسکا به جمهوری‌خواها رأی میدن فقط اینه که اینا دنبال آزادی‌های اقتصادی ان و همچنین آزادی‌های فردی مثل حمل اسلحه و اینجور چیزا. یعنی در واقع فلسفه‌شون یه جورایی لیبرتریانه که میگن آقا کاری به کار من نداشته باش، دست تو جیبم نکن، مالیات اضافه ازم نگیر،
بگیر از من پول نگیر بده به فقیران، نمیدونم خرج توسعه های فرهنگی اجتماعی بکن، بذار راحت باشم اونجوری که میخوام زندگی کنم. و به این طرز تفکر میگن لیبرتریان، که خیلی از مردم آلاسکا اینجوری فکر میکنن و به خاطر اینکه جمهوری خواها اون آزادی اقتصادی بیشتری بهشون میدن و همچنین از حقوق حمل اسلحه خیلی دفاع میکنن، این دو مورد براشون انقدر مهمه که میان با وجود اینکه با خیلی از مسائل دیگه‌ای که جمهوری خواها بولد میکنن و تبلیغ میکنن برای جمع‌آوری رأی مخالفن، بازم میان بهشون رأی میدن. مثلا جمهوری خواها یکی از روشایی که خیلی رأی جمع میکنن از ایالت‌های مذهبی تر اینه که میان میگن آقا ما سخت جنین رو ممنوع میکنیم، نمیدونم محدود میکنیم. خیلی از افراد مذهبی به این دلایل بهشون رأی میدن. خیلی میان صحبت‌های ضد مهاجری میکنن و غیرت اون کسایی که مثلا فکر میکنن مهاجرا دارن جاشون رو میگیرن، بازار کارشون رو میگیرن، میان مثلا رأی اونا رو جذب میکنن. خیلی تفکرهای مختلفی هست که حالا خیلی خیلی پیچیده‌تر از اون چیزیه که من الان دارم سعی میکنم تو 2 دقیقه خلاصه کنم وجود داره، که مثلا سعی کنن رأیای آدمای مختلف رو جذب کنن. و دموکرات‌ها هم همینطور. دموکرات‌ها هم کلی هم تبلیغات دارن، هم پروپاگانداهایی دارن مثل جمهوری خواه. همشون بالاخره یه سری مسائل رو میان برجسته میکنن که بتونن رأی یه بخشی از افراد جامعه رو بخرن. و در مورد مردم آلاسکا با هیچ کدوم از این جور مسائل مذهبی مثل ممنوعیت سخت جنین، نمیدونم ضدیت با جامعه LGBTQ، با هیچ کدوم از اینا موافق نیستن و صرفاً به خاطر آزادی‌های اقتصادی و اسلحه به جمهوری خواه رأی میدن. و حالا باز من دارم خیلی سادهش میکنم، قطعاً میتونه دلایل خیلی بیشتر و پیچیده‌تری هم وجود داشته باشه که فرد به فرد با هم دیگه متفاوته. در کل این دیدگاه غالبیه که من تونستم حس کنم بین مردم. یه چیز جالب دیگه اینه که علف خب توی ایالت‌های دموکرات معمولاً آزاده، توی ایالت‌های جمهوری خواه ممنوعه. همون گل خیلیاتون به اون اسم میشناسینش. و توی آلاسکا با اون که ایالت جمهوری خواهی یکی از اولین جاهاییه که آزادش کرد و میگن که تقریباً همه اینجا مخصوصاً توی زمستون گل میکشن به خاطر اینکه خیلی وقتا تفریح دیگه‌ای ندارن و خودشونو اینجوری سرگرم میکنن. بخش عمده‌ای از جامعه طرفدار حقوق LGBTQ هستن و کلاً خیلی خیلی طرز فکرشون با طرز فکر خیلی از جمهوری خواها فرق داره، ولی بازم رأیشون به اون سمته. میدونم که خیلی از شما مخصوصاً اونایی که توی آمریکا زندگی میکنین شاید بیشتر از من بدونین راجع به این مسائل و اگه چیزی رو جا انداختم لطفاً توی کامنت‌ها بگین که بتونم هایلایتش کنم و بقیه هم مطالعه کنن راجع به این. به هر حال حالا ویدیو سیاسی نیست، صرفاً چون که این موضوع جالبی بود درباره آلاسکا خواستم که بازگو کنم. یه همچین ماشین آفرودی $16,000 خوبه قیمتشا. آره بگیریم ببریم کالیفرنیا. چه آفرودی میشه با این زد. تراکو ببین خیلی جذابه، فکر نمی‌کنم اینقدر ارزون باشه. این ATV هم $9,300، ولی خب هر جا بخوای اینو ببری استفاده کنی دیگه چجوری میخوای حملش کنی؟ مدل کلیرنسشه دیگه، نمیتونیم پس بدین. ماهی هم میتونیم برای $154 بدین تا اینکه تمام بشه. میشه قسطی خریدش. آره بذاریم تو ساکمون ببریمش، کوچولو هم هست. نه. حالا ساعت 7 شبه که البته شب چه عرض کنم، ولی اینجا تو تابستون هیچ وقت برای شروع یه هایک دیر نیست. اومدیم آبشار تاندربرد رو ببینیم که میگن معروف ترین آبشار آلاسکاه. رسیدیم به اولین نقطه مسیرمون. اینجا یه دونه لوکاوت پوینت داره به رودخونه، بهش میگن ایگل ریور. این رودخونه اسمش از رودخونه عقاب. رسیدیم به ویو پوینتش، ولی خب خیلی دوریم ازش. باید فکر کنم از اون یکی مسیر بریم برسیم بغلش. نگاه کن مسیرش یهو این شکلی شد. الان کلن یه شیب خیلی زیاد و لیزه که نمیدونم بشه طی کرد یا نه. نظرت چیه؟ والا بقیه هم دارن صخره‌نوردی میکنن، ولی خب جلوش دیگه بیشتر از اون هم نمیشه رفت. بیشتر جایی که اونا رفتن دیگه نمیشه هم رفت. آره به نظرم از هم اینجا میبینیم و لذتش میبریم. میشه از تو خود آب رفت سمتش، تو رودخونه راه بریم. من الان تا اینجای راهو اومدم، ولی واقعا کفشم مناسب نیست برای این شرایط. همینجوری دارم لیز میخورم. دیگه نمیدونم ادامه بدم یا نه، ولی فکر نکنم، خیلی ریسکش بالاست. کفشم همش داره لیز میخوره.
برگشتیم این رستوران 49 که این دفعه اگه خدا بخواد بتونیم توی تراسش بشینیم. خب گفتن که الان دیگه بسته است، کسی را نمیدیم بیاد بشینه، ولی حداقل ما اجازه گرفتیم بیایم بالا یه فیلمی بتونیم بگیریم از اینجا. الان خورشید اونجاست. ساعت چنده؟ 9:00 ساعت 10 9:00 صبح انقدر روشه. ساعت 10 خورده ای یه لحظه داشتیم رانندگی میکردیم دیدیم ای وای باید عینک آفتابی بزنیم، خورشید داشت میزد تو چشمون. این هم حسن ختام سفر آلاسکامون. اومدیم رستوران هامپیس که از قبل من تو نقشه زده بودم ولی تا الان نیومده بودیم، بریم ببینیم اینجا چجوریه. رستوران بار خیلی معروفیه ولی خب الان هیچ کدوممون گرسنه نیستیم، فقط اومدیم که وایبو ببینیم و یه نوشیدنی بگیریم و دیگه بریم سمت فرودگاه. اینم آخرین وعده هالیبوت ما که ماهی معروف آلاسکاست و توی کالیفرنیا خیلی گرونتر از اینجاست. اینجا هم ارزون نیست، اینجا هم الان این 2 تا دونه تاکو رو $28 داد ولی تو کالیفرنیا دیگه خیلی خیلی گرونه و تازه هم نیست مثل اینجا. واسه همین دیگه آخرین هالیبوتمون هم از آلاسکا میارن. آره دیگه، واسه همین دیگه گفتیم آخرین هالیبوت آلاسکامون هم بخوریم و بریم فرودگاه. بعدیم فرودگاه انکورج که دیگه از اینجا پرواز کنیم به سمت LAX و پایان بدیم به این سفر جذاب و زیبای آلاسکا. نظرت چی بود؟ خیلی خوب بود، یعنی واقعا جا داشت. آلاسکا برای خودش یک کشور جدا و مجزا می‌بود. خیلی فرق داشت واقعا. اصلا واقعا احساس نمی‌کردی توی آمریکایی، چون با تمام شهرهای دیگه که دیده بودیم با جاهای دیگه آمریکا فرقای خیلی عمده و برجسته‌ای داشت. خیلی هم میگن اینجاش بیشتر شبیه طبیعت نروژه. خیلی آره، کم آدم‌ها یاد سوئیس مینداخت، کم نروژ و خیلی جالب بود دیگه. امیدوارم شما هم خوشتون اومده باشه. بریم یکم دیگه تو فرودگاه بچرخیم و بریم سمت خونه. اگه تا اینجا ویدیو رو دوست داشتین با یه لایک از کانالمون حمایت کنید و سابسکرایب کنید که ویدیوهای بعدی رو هم از دست ندید. تا ولاگ بعد، بدرود.